میاد بالای سرش و میگه فکر کنم بتونی حدس بزنی چه اتفاقی بیفته. اگه بازم بخوای با اعصابم بازی کنی اون یکی پاتم میشکنم. سلام، خوش اومدی به کانال کد ترس. برگشتم با پارت سوم داستان عشق امی. بریم سراغ ویدیو. سونیک داره توی سرزمینشون میچرخه که به امی روز برخورد میکنه. سونیک بهش میگه امی ببخشید توی این مدت خیلی با تو بد رفتاری کردم، ازت عذر میخوام. امی سرشو برمیگردونه و به سونیک خیره میشه. سونیک میفهمه که امی تو حالت عادی نیست. امی قدم برمیداره و خودشو پرت میکنه پایین. سونیک میپره و دستشو میگیره. در همین لحظه امی بی دلیل شروع میکنه به خندیدن و همه اینا خواب بود. در واقع امی سونیکو بیهوش کرده بود. سونیک سعی میکنه پاشه ولی پاش درد وحشتناکی میگیره. امی میاد بالای سرش و میگه سلام، بالاخره بیدار شدی؟ دیگه کم کم داشتم نگران میشدم. فکر کنم بتونی حدس بزنی چه اتفاقی بیفته. اگه بازم بخوای با اعصابم بازی کنی اون یکی پاتم میشکنم. سونیک میخواد حرف بزنه که امی میگه بلند شو. سونیک میگه من چجوری با این پا بلند شم؟ امی میگه گفتم بلند شو. سونیک چاره‌ای نداره سعی میکنه بلند شه. یهو درد وحشتناکی سراغ پاش میاد ولی اون همچنان وایساده. امی بهش میگه اگه همینجوری رفتار کنی بهت قول میدم جای دیگت نشکنه. من دوستت دارم ولی تو مجبورم کردی که این کارو بکنم. تو همیشه منو نادیده میگرفتی. سونیک میگه میدونم، من متوجه رفتارم شده بودم. برای همین اون شب بیرون پرسه میزدم. در واقع داشتم دنبال تو میگشتم. میخواستم ازت عذرخواهی کنم. اما الان ببین چه کار کردی؟ من رو آوردی اینجا و حبسم کردی. دوتا از بهترین دوستامو کشتی. من میخواستم که همیشه دوست بمونیم. جمله دوست بمونیم باعث شد امی شوکه بشه. امی میگه بگو عاشقتم. چند بار این رو تکرار میکنه ولی سونیک چیزی نمیگه. امی روز رفته بیرون تا یکم راحت باشه که روژ رو میبینه. روژ با دیدن قیافه امی میگه احتمالاً بازم سونیک ردت کرده. چشماتو باز کن امی، اون تو رو دوست نداره. بیخیالش شو. همین موقع شادو وارد میشه و روژ رو میفرسته که بره. امی ازش تشکر میکنه و شادو میگه حق با اونه، ولش کن، اون هرگز قبولت نمیکنه. اون دوتا با هم جر و بحث میکنن و در آخر میگه من سونیکو مال خودم میکنم. امی میگه من نمیخوام صبر کنم، پس یه بار برای همیشه بهم بگو عاشقتم. سونیک بهش نگاه میکنه و میگه ازت متنفرم و امی رو هلش میده. ازش یه کاغذ میفته. سونیک اون رو برمیداره و نگاش میکنه. امی میگه من خیلی منتظرت بودم، قرار بود این لحظه رو با هم ثبتش کنیم. سونیک در حالی که نقاشی رو نگاه میکرد گفت تو دیوونه ای و نقاشی رو پاره میکنه. قلب امی میشکنه. سونیک میبینه در بازه به سختی از پله ها میره بالا و امی رو ترک میکنه.